دوست اصل حفظ کنه دیگه. جاشو بره گل و مرغاشم طراحی میکنم. این کار اسفانه. این اسفانه قلم زنه. اسمانه یه رقم داره بردم با فرس کار میکنم. اینه کار ما ثبت جانی دارم میکنم. ما قلم زنی مستقیمه تو برجسته کاری. ثبت کاری طلا میکنم. ما مثلمون از اسم ها میخوایم بدید. اجازه میگیرم؟ خواهش میکنم. چی کار شده؟ سیاه ها چیه؟ کلا مثل سیاه میکنه بعد میکنم آبکاری آبکاری نیکل مشکی دیگه آبکاری ها که سوره یه دیگه